برداره برداره. کجا میشه بکاری اینا رو؟ ببرم اونور؟ یه ساعت کافیه؟ واقعا کدومشون صفحه نه میدم برای هر کدوم یه ساعت بسته؟ سطح گوگل بله؟ سطح گوگل سطح گوگل رو بیاره. این چیه؟
بیا مامان بایستا ها. الرحیم. این چی بود؟ اینم زعفرانیه؟ بلو زعفرانی. ها؟ صاف نگهش صافه. جا داشته باشیم آقا برام از اون آلو زردو بگیر. خیلی خوش‌طعم میشن اونا.